بشی دیگه چه خوب بیبر بشی من خجالت کار نمیکنه بیبر بشی پیش گیر برو دیوار گیلا بشی جو خود گیر برگرد گیلا بشی جو خود نگه این میاد که به تحریم رو بخوره این بر بشی هم سر توامش که به چیزیه بله سر توامش که چیزیه رکچه گله یا کجا بیان اینجا مفتکه متنازل گیلک جو خوبه چرا؟ شیشامش که اینا سنگه با گیلا بشو جو خوب اگه بزیت در بیا خودی یا بزی کن بشو جو خوب نویت نازی دیگه باجو تو یاد دو سکو حالا گرفتم مگر در من سلام سکو علیکم. سکی دید سکو سلام علیکم. ایوه جناب بخیرین. جان شما جان بخیرین. چیکار بخیرین. گیلک جان خوبی؟ بیشتر خیلی از من یاد دارم یاد داری؟ گردن ما من رو شانه سی کنه سر کن نه از این نشی گیلک جان عباس جان. بله بچه یاد میدادی آخه برای خب کاکا گیلا بابا بشم برو سر کنه تو نیه گیلک جان تو نیه این که بهشون یاد میدم برشون بهشون بابا تو یاد بدون دیگه ایلا میگم عباس جان بله چرا اینا رو کوچو نشوندی از اینا پذیرایی نکردی رو زمین شیشته همینا گفتن همین جیگار راحتون دیگه بشینیم بالا بشینیم بفرمایید بالا بشینیم خوب جایه بفرمایید. اما چی شما نه عباس از تو اینا بله یا بله یا این دیگه گفتم آره، باشه من بله. بچه بستونم که همینجا بخواست سرپیری کنه اینا برای موتور بستونم موتور پریشی به تو کنیم نیه گیلک جان شیشا میشکنه اوته خوش نکرد برای برای خودی از موتور اینا بزن بستونم چکار کنم ایتنا سکو سکو آخش اینا رو بندازیم اونجا با تمو جلی ها خودی از اینا میندازیم ایتا مفته خود چه زمان میکشانه نه به تجلی ها اوتنیه مگه بزیه دیگه بزیه بسیار بسیار خوش آمده بشینید بالا بشینید بفرمایید گیلا بیاین لالا اینجا بشین ما عادت ندارم خواه افتادیم به پی عباس بله توستی چای مای چیزی هم بیار خوب چشم به فکر میوه چیزی هم باش آماده که خب خوب خوش آمدین بسیار بسیار خوش آمدین آفرین چای سبز میخوای یا سیاه بیارم گیلک جان چای میخوری؟ ها ما اشکالو سسب نمیخوریم ما سیاه میخوریم سسب نماییم بایله هم داری ها؟ خاطر بابا جان اسرانی هم مدام اینو چیز مزی کار دارم زنگ میزنم جواب دیو چین گوشی خود کینه خب باشه چای بزن بفرما بفهمیدین باجه جان بله همین گفتیم چه کار کنیم دیگه بزی بچه موتورسیکل استونو بکنیم لگیه موتور پرشی ها؟ به بچه بفرمایید از این تلرا از این تلرا از این خوش نکن این بچه های زمانه دیگه این دور زمانه آقا جان برای موتره بود بعد از این باز یک موتر برای بستندم خود میخواه از این موترها مدل بالا دارم بازم یک موتر خوبه برای بستندم یک گفتم این برای جای میره مکتب جای میره حداقل همون یک پاکشی باشه همین چند روز گیلک با جان بود که به من سکر موتره بخواه گفتم یاری فعلا خود چینیه دیگه دست ما تنگ ما تو دست ما باشه به تو میخریم که برای خورد مانه دیگه چیکار کنیم مجبوری نه خوب کاره میکنه خوب کاره بفرمایید چرا نمیخورین؟ بگیریم بخورین بفرمایید
باشون بیارم. نه من زیاد خوردم با گیلا حال اشتیانه دارم. آدم بری. قرض نگیریم باشه بخوره. میگن قرض نگیر. گفتم آدم بری. یک کلمه بچه انسان که یک دفعه بگی آدم بری. خب باجا جان دیگه چیه خواه؟ والله شکر غراری الحمدلله. گفتیم هم سر کارایم دیگه. او سر کارم هم چایم دیگه ما کو وظیفه و کارم هم چاکندنه. درست. ولی او دیگه از روزی که برادرک من مریض شد به خونه بافتاد دیگه لباس از اینا ما کار میکنیم دیگه. هم باقی هم که ما باید داریم همون خوش کده چای مگر همون چای از بیرم مگرم بکنیم که مگه نازنی مایه ما به خدمت می مشکلی نداره. ما به خدمت وظیفه مونه. خیلی بین خیلی بین موتر کجا استاد کی؟ دم سرای. هم سرای گیلا خدا بودم گفتن قرض نگیر. ابری صد مجبور بوده نکن روی تو خدا ببینه. قرض نگیریم باشه بخور. شما بگین بلند. بخور گیلا جان بخور. برای خوردن آوردیم اینا رو. خب بگیم شما بشنوم بدن. برای خوردن اینا بخوری. عباس میگه برای خوردن اینا میگن قرض نگیر. قرض نگیریم جا باشه. بگذارین بیچاره بخوره. از این دوره هم بخور گیلک جان. برو رنگ خوردن به می برتیه. با چی بگم؟ بعد میمونش ایشته با تو گفتم این تارتوخه نیاری. نباید خود خود. سکلی هم پس بزی بستونیم بله؟ باجا جان یک موتورسیکل پریشی بری از استوندم تقریبا 1 لک 1.5 لک قیمتی بود چند وقت سویری کرد گفت دل مر بذار او بفروختم باوری موتور هوندای خریدم او هم چند وقت سویری کرد گفت دل مر بذار و کنج سراغ رو پرته دیگه آخر گفت از این موتورها خورد خوش دارم موتورها با بیجیک است اینایی که نو آماده نه آماده من خور نشکستم برفتم یکی بستم گفتم شرطم در ساخور عدل بخونی یعنی بستم مکتب جایی بری میره یعنی به اون میره به اون مطابق الهی شکر پس که دست خواه بگذار بخوریم شما بگیریم بس زیاد شده جوالنا خیر بین بگیریم دیگه برای زیاد شد. خوردن میوه برای خوردن بابا بله مدام بون سیمون چی من؟ زنگ زد بله. برو سر چی بگیریم شروع کنیم بخوریم بس میوه برای زیاد خوردن شد دیگه. کل زیاد شد بخوریم میگم بخور. با خدا میگم بخور. بگی باجی بخوریم زیاد شد باجه بگیریم. خیر بینیم زیاد شد بابا. خیلی زیاد. ساعت رو تیر کنیم بابا جان بله هم 1 دقیقه بیایم میگه توی خونه. با اجازه شما بفرمایید آخه تنه تو به خاک شه سر تو به گور شه از این کلونتر تو می چی تیرشی آخه تو نمیبینی که باچه ما به ما از اونم این تبرقه میگه این فیلم دیار میکنه تو غیرت نداری یک سر به تو میگه نکو دسترزی نکو اون روز ما به تو نگفتم آخه تو کی فکر میکنی کی کله تو به جا میایه وقت تو میمیتی بزنم به تا کله تو ابرو ما پاک بریختوندی به پیش از یاقی میفهمی اینا هم به خود فیلم تیار ابری سر پاک شلب دیدی به دلیا میفهمی کن اینا هم ای به خود فیلم تیار کرد ما فیلم تیار کرد بگرد میفهمی خودت میگم بخور. سگ درد بخوری بخونه خونه خوردی چی مرأس گردن خب تا گشتم بزنم خاک من سرت شاید 50 روز بشه کی آوردین؟ سگ درد بخوری تو من میوه خوردن خم نمیفهمم چیزم نمیفهمم خب تو نمیفهمی. جا خورسه کور روزگاه خورسه کور بیا
این مر خار میزنه ما و شما به خاطر که ما غریبیم چیزی نداریم. تو یک دم سه میگه به بچه خود 2 تا سکل خریدم باز برات موتر خریدم. بفهمیدی بگه پا از این چرا با ما نمیخری؟ از کجا بیاریم؟ به خونه ما میبینی نون پیدا نمیشه که ما بخوریم از غریبی. ما از کجا بریم که ما به تو موتر بخریم؟ تا کی تو بی عقلی؟ تا کی هوشیار نمیشی؟ بلی از خود تو هر چه کمی برات کارون ما به تو میگه که تو سل نمیکنی به طرف ما. تو به گپ از اینا میکنی خینا می به ما تو تبرقه میگم. به خونه ما میگه گوشت مرغ نه که ما گوشت مرغ خوش ندارم. آنی دبدبه امروز نشینین نوشه. گفتون دیگه. چوب کن عباس بیا. سلام. میگم بابا میگه بیاین تاسران چکر زن خود شما. برین تو تسلا هوا تازه بخوری. هوا تازه هم میگه بخوره. بفرمایید. بیایم نمیگیره بیایم. بیایم. امریکایی هم هستی؟ این سگ امریکاییه دیگه یکی از اون دوستان خارج برای ما کرد. هر کار کردم پولم نگرفتم 2000 دلار برای گفت قابل نداره اگه 2000 دلار بدادم برای چی میدیم برای از دیشه و روز؟ این دیگه وعده از بازار برای گوشت نیستونیم از قصبی 2 کیلو بر وعده خرج گوشت میخوری یا؟ گوشت وعده گوشت گوسفند. عباس! یک وعده عباس! هر وعده یک رقم گوشت بریم نیستونیم چه کار کنیم که همین تو تربیه برای کردی. میگه که تویس برای شما نشوندم تویسی داریم دیگه شکر خوب این خونه و همین داخل همین سرا همیت بگرقم ما هر چاش تو شو از ما نون که دوه سگ شما گوشت میستنیم بزی هم لالا گیلک با شوخی که دیا دیگه چه کار کنیم دیگه اینجا همیت مثل باغ وحشی تیار کردم باجا جان بهترین جای از هم هر نوع ایواناته بخریدم بیا آوردم وان بدیدیم که سگ امریکایی هست دیگه توس هست هر نوع ایواناته که بگید اینجا داریم خیلی شما وقت نداریم که برای شما نشون میدادم اینجا یا که من کار دارم ما جای برم دیگه آدم مگرم شرایط شما نبره عباس شرایط تو زندگی مگرم مساعد کنه برای خانواده خود انال بعضا هستن مقصد زنه بچه خونی هم عباس بیا بچیم بیا که اینا میرم اینا رو برسون میرم عباس جان اینا رو دیگه من هرچی کوشش کردم میگم بس که میشه باجا جان نریم که میشه برم بس خیر بینیم زنده باشیم سلامت باشیم خونه خودمون چی فرقی میکنه؟ میستاریم چند شای میستاریم شما خونه از خودمون هیچ مشکلی نداره. برارا شما بعد از وقتی بیام آدم گیلک جانم دق آورده انم اینجا قرار باشیم یک چند شای باشیم کنه جلو چند تا چای گرفتم بدون خود به کار کردن چند تا چای گرفتم مجبورم برام اینا کار کنم. خب میگم امشب هم بس یک شو استادین خوب بستین خب اگه به خاطر کار میره مزاحم شما نمیشون دیگه اگه مقصد اگه مستقیم هم همینجا خونه خود شما هیچ فرقی نمیکنه خیر بینیم. خیر باشید خداحافظ. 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 بله خداحافظ شما خوش بشه جان میریم دیگه خداحافظ شما نمیرفتین سلامتی شما زنده باشید. خداحافظ برو باشید بفرمایید کلی متحره بگی بگو باجی جان نه مشکلی نیست سعی کنیم
ما با سچرخای و موتور لینی اینجا هستم میریم شما خود به زحمت ندین دیگه هیچ زحمتی نیست. شما تو موتر هست، موتر من هست، ما کجای میرم من ما به زحمت شما رو وادار می‌کنیم موتور لینی و سچرخا میشینیم میریم. سچرخا جان بشه مال 150 روپیه میبره ما. نمودم موتور لینی. هیچ گپی نیه. برای موتر عباس میرسه. موتر داره عباس، موتر داره من مفته میبره. موتر خب بگی 150 روپیه لالا غنیبته. خوش آمده. خوش آمده. خوش آمده. احتیاط کنی باشین تصرف خوبه؟ خیلی تیز رانی نکنی. ای از تو نگه